سروده زیبای عرفانی از شاعر معاصر کشور محترم خیر محمد جوهر. یک شب مجنون به محراب نیاز، یک شب مجنون به محراب نیاز، گفت با حق در میان سوز و ساز. کودکی بودم اسیر دام عشق، سوختم در آتش بی نام عشق. خنده از لب رفت و اشکم شد روان، روز من تاریک و شبها بی امان. مادرم می گفت ای فرزند من، چیست این آتش که افتاده به تن؟ پدرم از غصه خم گشت و نزار، گفت این سودا ندارد جز شرار. خلق عالم بر جنونم خنده کرد، هر کسی زخمی به قلب بنده کرد. من ندانستم که این دیوانگی است، یا در پنهانی راه بندگی است. آمد از بالا ندا ای مرد راه، گم نکردی در غبار اشتباه. عشق لیلی نردبان دیدن است، این جنون آغاز رای روشن است. هر کی در معشوق صورت گم شود، عاقبت در بحر معنی گم شود. لیلی از ما پرتوی انداخته است، دامنی از نور بر جان دوخته است. تو اگر از پست بگذشتی بیا، تا ببینی مغز جان را ای گدا. مجنون از این نغمه لرزید و گریست، سجده کرد و از خودی یک باره زیست. گفت یارب گر تویی مقصود دل، پس چی لیلی چی بیابان چی جبل. من تو را خواهم نه نام و نی نشان، نی سرای خاک و نی سود و زیان. عشق اگر از توست جانم مرحبا، عشق اگر از توست جانم مرحبا، درد اگر از توست درمان مرحبا. سوخت جوهر در تنور این پیام، شد غبار کوی حق بی نام و نام. هر کی از خود رست او مجنون شود، هر کی از خود رست او مجنون شود. هر کی مجنون شد به حق موزون شود.